سلام به همه دوستان، امیدوارم حال همگی خوب باشه و معاملات خیلی خوبی داشته باشید. با یه تحلیل دیگه از دو تا ارز دیجیتال پرتقاضا با شما هستیم. اولی شیبا و دومی سولانا. امیدوارم تا انتهای آموزش با ما همراه باشید و میخوام یه تحلیل کلی و سریع در مورد این دو تا ارز دیجیتال داشته باشیم. در تایم فریم هفتگی ما یه ناحیه عرض تقاضای خیلی مهم داریم که محدوده 515 تقریبا تا 630. همونطور که میبینید بعد از تاچ شدن این محدوده روندهای صعودی خوبی تجربه کرده در تایم فریم های هفتگی. یه ترند خیلی قوی و اصلی در این ناحیه داشتیم که تونسته شیبا به خوبی ازش عبور بکنه، در تایم فریم های پایین تر تثبیت بشه و در حال حاضر حمایت مووینگ رو داره و یه کندل دوجی در اینجا داریم که باید حتما این کندل رو آنالیز کنید و یه تحلیل کلی نسبت به این داشته باشید. تارگت هایی که میتونه داشته باشه در ناحیه 1573 تا 1746 میتونه باشه، اما در نظر داشته باشید که کلا مارکت کریپتو یا ارزهای دیجیتال به شدت پر ریسکن و خیلی باید با تحلیل های دقیق معاملات خودتون را انجام بدید. ناحیه مهم عرض تقاضای هفتگی رو داریم در اینجا که یه ناحیه عرض تقاضای خیلی مهم میتونه برای شیبا باشه. کلا شیبا نسبت به مابقی آلت کوین ها و توکن ها رشد کمتری رو تجربه کرده و اگر قرار باشه روند صعودی شکل بگیره، احتمالاً بعد از شکلگیری روند صعودی دوج کوین انتظار اینو داشته باشیم که روند صعودی شیبا هم شکل بگیره. ولی در حال حاضر باید ببینیم که در این ناحیه چه اتفاقی میفته. در تایم فریم هفتگی ناحیه‌های مهممون رو داریم و همینطور ترند هفتگی رو داریم که تقریبا از 4 اپریل 2022 شروع شده و تونسته در 27 نوامبر 2023 از این ترند عبور کنه. در تایم فریم روزانه با دیتیل بیشتری میشه تحلیل کرد. در حال حاضر یه ناحیه حمایت و مقاومتی رو داشته که تونسته از این عبور کنه. باید ببینیم در روزهای آینده تثبیت داده میشه این کندل ها در این ناحیه یا خیر. در صورتی که بتونه یه تثبیت داشته باشه میتونیم تارگت های بعدی رو تا ناحیه عرض تقاضای هفتگی داشته باشیم و اگر نتونه احتمالاً تا کف این ترند و شاید تا قیمت های پایین تری هم بتونه این شیبا تجربه کنه. در حال حاضر حجم های خیلی خوبی رو در این ناحیه داریم و باید انتظار این رو داشته باشیم که در روزهای آینده ببینیم چه روندی و شکل میده. در تایم فریم 4 ساعته دیتای خیلی زیادی رو نداریم، باید منتظر باشیم که ببینیم چه اتفاقی میفته. یه ناحیه ترند 4 ساعته رو داریم که هر بار به این ترند نزدیک شده حمایت شده. تارگت های کوچیکیه، مثل بقیه ارزهای دیجیتال باید منتظر باشیم ببینیم روند کلی مارکت به چه شکل میتونه باشه. در صورتی که روند کلی مارکت صعودی باشه احتمالاً این ارز هم بتونه حرکت های خیلی خوبی رو داشته باشه. ارز بعدی که میخوایم بررسی بکنیم سولانا. از تایم فریم هفتگی شروع میکنیم. ناحیه‌های مهم رو در اینجا رسم کردیم. ناحیه‌های مهمی مثل 118 تا 136 و ناحیه حمایتی سولانا محدوده 44 تا 50 میتونه باشه. در حال حاضر روند صعودی خیلی خوبی رو شکل داده. میبینیم حجم‌های قیمتی خوبی داریم، خبرهای خوبی در مورد سولانا در هفته‌های گذشته داشتیم که باعث رشد این ارز شده. در حال حاضر نزدیک ناحیه عرض تقاضای قوی هفتگی هستیم. باید ببینیم چه واکنشی نسبت به این ناحیه داره. روند صعودی خیلی خوبی رو داشته، میتونیم انتظار اینو داشته باشیم که یک اصلاح در این ناحیه داشته باشه یا یه اصلاح زمانی یا یک اصلاح داشته باشه.
و باید ببینیم که واکنشش نسبت به این ناحیه به چه شکله. در صورتی که بتونه از این ناحیه عبور بکنه میتونیم در نظر داشته باشیم که آل تایم های زده بشه و در صورتی که نتونه از این ناحیه عبور کنه احتمال این رو داشته باشیم که یک برگشتی نسبت به سولانا در محدوده 50 داشته باشیم. این ناحیه خیلی مهمی میتونه برای سولانا باشه. در تایم فریم روزانه بریم. در تایم فریم روزانه هم به همین شکل باید منتظر تایید در این ناحیه باشیم. این ناحیه خیلی مهمیه و باید بررسی بشه در روزها و هفته‌های آینده، ببینیم چه واکنشی نسبت به این داشته، آیا تونسته از این ناحیه با قدرت عبور کنه و تثبیت بده یا اینکه یه اصلاح در محدوده 50 داشته باشه. در تایم فریم 4 ساعت هم به همین شکل همچنان همون روند روزانه رو داریم و یه حمایت خوبی از این قسمت میشه. اگر بخوایم یه دیتای خیلی خوبی از این چارت داشته باشیم، فعلا یه ناحیه حمایتی میتونه در این ناحیه یعنی 77 تا 79 داشته باشه. باید ببینیم در تایم فریم های پایین تر در این قسمت چه عکس العملی نشون میده سولانا و بعد از اون تحلیل های خودمون رو داشته باشیم. در تایم فریم 1 ساعت خب دیتا های خیلی بیشتری داریم. در اینجا یه الگو رو داشتیم که خب نزدیک به محدوده مقاومتی و ناحیه عرض تقاضای خودش شده که خیلی اهمیت داشته، که در تایم فریم هفته‌ای گفتیم که ناحیه مقاومتی خوب در ناحیه 119 تا 137 داریم و ناحیه خیلی مهمی برای سولانا میتونه باشه که الان هم در تایم فریم 1 ساعته در تایم فریم های پایین‌تر میبینیم که یک عکس العمل نشون داده و نتونسته این الگو خودش رو تکمیل بکنه. در حال حاضر یه برگشت به این الگو داشته و خب ناحیه مقاومتی خیلی پر اهمیتیه برای سولانا. احتمالاً بعد از شکلگیری یک روند صعودی خیلی خوب انتظار اصلاح رو داشته باشیم تا محدوده میتونه 97 باشه. فعلا باید این محدوده رو در نظر داشته باشیم در تایم فریم 1 ساعته و یعنی محدوده 107 تا 109 رو در نظر داشته باشیم، ببینیم چه عکس العملی نشون میده. بعیده بتونه بدون اصلاح از ناحیه خودش عبور بکنه. به صورت کلی باید روند مارکت کریپتو روند خیلی خوبی باشه تا سولانا هم بتونه یه قدرتی داشته باشه از این ناحیه مقاومتی خیلی پر اهمیت خودش بتونه عبور کنه. در حال حاضر دیدگاه ما میتونه دیدگاه نزولی باشه یا حداقل یک اصلاح داشته باشیم. محدوده های مهمی که برای اصلاح میشه در نظر گرفت محدوده 107 تا 109. عکس العمل این محدوده رو باید ببینیم، ولی خب بر اساس این روند خیلی خوبی که تا اینجا داشته احتمالاً اینجا تشکیل یک الگوی هد اند شولدرز رو میده و بعد از بریک این ناحیه میتونه اصلاح تا محدوده 98 و حتی شاید در محدوده 80 تا 92 رو داشته باشه. عددهایی که اعلام میشه باید در هفته‌های بعد بررسی بشه. یه دیدگاه کلیه نسبت به روند سولانا در روزهای آینده و شاید در هفته‌های آینده. چیزی که مهمه ناحیه 108 میتونه ناحیه خیلی مهمی برای سولانا باشه. در صورتی که نتونه به روند صعودی خودش برگرده احتمال اصلاح بعد از عبور از این ناحیه حمایتی تا محدوده 95 تا 100 میتونه داشته باشه. کلا مارکت کریپتو مارکت خیلی پر ریسکیه و تحلیل و دید کاملی داشته باشید. اگر از RSI هم بخوایم استفاده بکنیم که میبینیم یه واگرایی در این ناحیه داریم، پس انتظاری اصلاح میتونیم داشته باشیم با توجه به اینکه روند صعودی خیلی خوبی هم داشته. نقاط مهم فیبا هم اگر بخوایم این موج رو در نظر بگیریم و اینو یک تک موجی در نظر بگیریم، نقاط مهمش رو کاملا مشخصه. کلا مارکت ارزهای دیجیتال ریسک بالایی دارن. با دقت چارت رو ارزیابی کنید و این تحلیل نظر شخصیه و هیچ توصیه خرید فروشی نیست. در انتهای این ویدیو ممنون میشم لایک کنید. با این کارتون ویدیوهای ما به افراد دیگه نمایش داده میشه و میتونن افراد دیگه به محتوای ما دسترسی داشته باشن.